انجام بدم بهت زنگ خبر میدی؟ سلام آقا
جوش بار کنم هر کنم 24 ساعت کمتر داغ میاره کنم. یه باکس و یه نه حالا من باشه حالا ببین ما یه سری کارا رو گردان هم اضافه کنم این آدم پول بده سقف تقریبا 5000 تومانه. از این گرفتی؟ من یادم آره. الان شد چقدر؟ Yeah,
آره اومد حتما بده بیاد که ما اینجا پیدا بابا بیرون واقعا هنوز نرفتم. کاشلانه دور سیدیه
شلوارا یه تومن شلوارا یه تومن اگه بیدی اول یه تومن ببندم نکسش خدا لعنت Gina, Gina,